بیا اینجا. بیا ببینم. پیاده شدم آقا جون. امر کنی. الان امر میکنم. وایسا. اول آقا جون لطفا به جای اون منو کتک برو بزن. کنار. پاهاتو میشکنم. برو کنار. فرار کن، برو مثلا کنار. زور نگهش داشتم. فرار کن، برو. برو کنار. زود باش، فرار کن دیگه. آیاش سوار شون، زود باش دیگه، سوار شون. آقا صالح، اینا رو میشکنم. بیا اینجا. فرار نکن. بهت میگم فرار نکن. وایسا. میگم فرار نکن. آقا جون عاشقشم. بهم دختر میدی؟ میخوامش. بهم دختر میدی؟ نه خیلی نمیدم. بهم جواب میدی؟ نه خیلی نمیدم. عاشقشم آقا جون. نمیدم بچه.